حرف نزن. بیا بریم. برا آقا من درسم سید بلنه برم تو. اصلا نمیخواد با بیا من برم تو. برم تو. چرا بیمارستان بیمار بینش؟ گو خردی. خود بیا ارزان تا بفهم. اندر قانون نکن. بیشی بالا بیا اینا برای داروخونه. دورم بوده بسیار میشه داروخونه بسته. زی برای دویدار گزی بیه. یارم. زی برای او داروخونه او رو نزدیک. اینو بسته با برای میشه. لاز بخوام. با بسته نگم بیا برای نوعی چی گو خری کنی ها. خفه دارو سیزنش خواهم نمرگرده بر موسر برای داروخونه دویدار بندی من الان دویدار بدهش بخوام سقط کنه برای موسر سلام درده کنه اصلا ده حوصله خمه هیچ نه ببند دهنت داره وقت خیلی ببره دارو نفسو بخو پس چه پارش کردی خفه بابو دارو بی دارو خود دویدار معتظر منه هیچ که نمعرفی نچون اسم خمه نوشته تو چرا اسمت نوشتی؟ خواه ما همراش بیام تو غلطیه تو که همراش بی ما نمیشه شهین کوری بی ما اصلا شهینه نیدیم نویش؟ نه ما همه اطلاعات منه به عنوان پرستار همراهش ثبت تو غلط کرده بگو اشتباهی اسدیشه بنوشتی وقتی طبران داره بسانی پارش از چرد علامت چه بکنم دارو بسونی؟ خواستی چی نکردی محسن برای خانه شبه که هیچ بلای سرش نامه خفه بود تو واقعا دیوونه ای محسن اصلا تا بفهم بشی سرجا بشی براتش بشی دانه زمین بشی خفه بود فقط ساکت به من فقط هیچی نمیگه خواستی چی نمه میکنی محسن اصلا تا بفهم محسن به تیکم برگرد فقط ساکت به من هیچی مکن حالا با اینو کار دارم بعدش ایمان و یعنی چه کار دارم بعدش ایمانه باید دویدور دارویل دانگا سری من برسون شنون و مال چی بیه درک بر خب محسن اسم من نوشته من گیرم اول بفهم ساکت بمون هیچی مکن هر برای کور الان به دیگه مارم هیچی مکن مثلا دردی کنه نیترم باید یکی بدا کنم من نورد کردم بیمارستان گفتم فقط ساکت به من و اصلا من خود مکن به این مردم دونی چی کنم میرم خب پیاده بومیرم فقط ساکت با ما هیچ کس نزم چی بگم بیا پرستاری بدرک ره هر زنت بفهم بدرک ره وصل نام صدام می خیابون خب بدم ما باید شده تخواه باسه بایشون نشون ایسا ندید بخون مادرش بفهمه به ترتدی
میکنی با سیخمون؟ به درک رنه نخوام نفهمن من چه غلطی خان بکنه خانوادهش. باید دور کشکیلو دارسیسی نیفهمی. من بچه داشتم. اگر بفهمی چی کردن سی خوشون، اگر بفهمی چه کردن؟ اوسی که هی خواستم بیام برم زندان خوش ایمانی دیش هی بگو بخند روی ره انگار تیر زیم قلبم سی همیو برگشتم که از چه طالت ما درو کنی ها؟ ما دروی نکردم درو نکردی؟ ما خواستم برم زندان دشمن فرش بیچی ما گفتی خبر زندون همه خونم همده و سی خود جسی و یه طرف رفتی سحر ایگم هی رم برم دیوم نه درو نکن ما نه پرستار شری کار باش داریم ما اصلا شهین ندیم میگم اسم خودم نوشت اشتباهی بگیم به عنوان همراهش نوشت غلط کردی فهمسی؟ باید برش با می بیاونه نباید گوشت بگیرم بردم شد دویدم ایگان اینه الان برم تمام خالی تکنم فقط هیچی من ساکت به من تاثیر کنم خفه بابو چی منه؟ مسلمانه پیاده بکن ما هیچ ذات پیاده نمی‌کنم تو باید ببره خونه ما شهیم نیم اصلا همه نور دیدم تو من خفه بابو چی تا بوند حرف مزه رتسنه تا نفهمی تو چی منم؟ بیاره منم درای کنه محمد باش نره ما بیا برو بلش محمد باش نره بلش کن برونو سیسه نسخه پاره کردی سیسه پارش کردی باید هم پاره میگم نباید زده قشنگ یه نسخه شه برداری یادی بده سیسه سیسه نسخه پاره نیا اصلا چی خیلی رو صدا تا نبر بالا بدورم میشه برو طرف بیا برم برو طرف نیخوام آقا نه درس سید بلا نبر برم تو گم اخا برم تو بده تو وریس بیا برم تو ولی بیا برم تو وردم محسن وریس بیا برم تو تا نزیمه ولی برم تو سرکو منم از ساعت ترسون خفه بابو ساعت سیمن نبا بالا خفه بابو همسی میخواد ساعت نبا بالا خفه بابو زنم تمیز تو بالا ما بده ببینم وریس تا برم تو شهین باید بره و درک فهمی یعنی چه باید بره و درک با درک خوش بره نمیشه تو بخوای بکشی باید بمیری نفهمی تو میفهمم خیلی قشنگم فهمم گاه خالی کنی بده ببینم شام داشتک ها
چامو داشتم من زنده من نکردم ها بطنم من هیچ زنده من نکردم چامو داشتم ما ست قلبم دگویده بیخیالم جابی دوباره خواستم گولت بزنم خب پاما این بیخیال چه اینو دیگه بو خود الان بخاطر این بچه چی میکنی؟ بله بخاطر یه بچه اصلا نمیشه و درج را اصلا و درج را البته بفهم بهتر چی بسش بخوام با تو داشته بو من ندارم اصلا من نیخواده با تو زنده بیا ما خواهم از برم بری برم تو تا نزیمه پیتر برم تو اصلا حوصله ندارم بری برم تو برم تو تا نزیمه گوشی ما با گوشی ما زدنی گوشی برم تو سیت نسخه نپاره کردی الان ما برم تو اگه چی برم تو تو روانی کشی بلوک کن برم تو بیا می توی کن برم تو حق داری جای بره فهمیسی؟ شهین بی شهین زنگ دزه ما شهین چی نیم فهمی؟ با الان بیهوش دوباره بیهوش شوی و درک چی بیهوش شوی؟ و جهنم ره اسم منم نوشته سپر میخوام ننویسه منم معرفی کرده شهین کنه گفتم تا چرا خون تیزمون تا خواب و مرخصش کرد برم میخوام زنده به من شهین میخوام زنده به من فهمی؟ هیچیش نیست مرده نیست چی بخواد میخوام نمیره میخوام به درک فقط میخوام چی بسد و یه بتر نو میخوام ولی بهتر هم نوبه ولیش قشنگ زندگی تکنی شهین بی شهین فهمیسی؟ ای فهمی؟ شهین بی شهین ماستر که اصلا آیم سابق نیستی ای فهمی گفته؟ آیم آیم سابق نیستی دست اقربانیه ایمان نروانی که تو نیفهمی اینه چه بلای سرمو بردن هیچ وقت نگم بفهم گوش کن موته گمته ایمان کسی بی که من موادی که فهمی یعنی چه؟ ایمان ای بدان سرمو برد ای فهمی؟ ایمان بی کیوه و نامو او چه بود کشی و چی که ای فهمی؟ الان هم خود دهیشوه شهین او این کار بلانستم خود چه بچه میخوام؟ بیا یه جایی تمومش کنیم یه تموم تازه شروع یه تازه شروع بی فهمسی؟ ایمان گوچه شهین گوچه بدشون کو خواهم تترک ردن بدشون کو اونا که بنا بلی کنن بدرک بکتاب رفتن چه بار بیداغم بدرک را بدرک درسته طالعه بیرم و بیش من نونستم بیرم کرده ای فهمی یعنی چه؟ بیرم کرده بچه ده تا الان هم بازی طرفداری ایمان و شهینه گریسی ما من نمکنم من طرفداری اون نکنم ایگان بعض خمونه به یه بطری کنی بچه خونه کم بلا سرم کم سلام میبینی الان چه بکنن من کم بلا سرم بردن من خونده ای بطنم جواب منه بده بلم که من اصلا حاصله صحبتی هم بطنه نه انگاری اصلا وحشی رو بید انگاری با تیمارستون فراش کردیه عقل کل بفهم عقل
کلا سیکن یه لحظه گوش کن ماماتی گمسه سلام کن یه لحظه سلام کن تا سید بگم یعنی چه گوش کن آیا محمود روی بمیاد تو کی منه موادی کی بگو کمی می عاشقایت زندگی کردم ها بگو کی منه موادی که کی منه حسین زادمی و گند گوال من خود نبی شاهد نبی ها خب تکنم کی به نام قرچقو کشی که بسم زندان کی ولان سرمو بو کم بی الان هم بچه نگیریم در چه بکنم یه بس آکستران دردی کنه خب اینو یه تمومش کن تو بخیر ادامه بدی دوباره ادامه ده همین چنا هر روز باید شروع بی تازه زنگ زمه دیش بره به ما چه ما خواستن شهینی چی نه شهین کو بی شهین خوش رزگی ما بی آن ماستر یعنی واقعا راست بدی زندگی کردن با تو در تموم روز میخوام تدار مرسونم ببند دهنته هم نداری واقعا همین یعنی چی گم ما یعنی دوباره ازدواج شد که برگردم به همون زندگی سابقی که داشتم چقدر بدبخت بیچاره بیام الان هم به همون سنی بهتر تر رو بیمه فکر کنی الان زندگی خوبی درست کرده سیما؟ خوبی خرابش کردن خودتی تایی بهترش کنی گوش هم بگیر گوش باید بگیرم برای دارو دوا به شهین بخوره گوش چه باید بگیرم چیزی نیفهمی تو نیفهمی ما ایفهمو خیلی خوب اسم میفهمم منه به عنوان پرستار خب زنگ بزنم ما دیش بره به ما چه شماره هیچ کنه نه دیش خدوری ما شماره هیچ کنه نه بیمارستان زنگ بزن میرش بره به ما هیچ ربطی نداره ایخان چونه هیچی نه سبون در عقل درستی الان وضعیت رو دیسنم خیلی خوبم دارم ایشان میدونی ماما اسم دارت سبی چکو به درک بره گوشی من ابره کولو ایده خامران بشین سر جات گوشی ما برام بشین سر جات بتی کن ما سن گوشی ما برام بشین سر جات سر کن ما یه رم بیمارستانی هم تا هم باید برای زندان همه ایچه باید گفت بشین سر جات سر کن بدم و بکن خوبی بشی سر جات گوش بشین ما سن علی یه بلا سر کن بیارم بشین خواست سر دونی جات. باید تو دیونه ترم بشین سر جات بشین همین رو به حق نوری بجاری ایگم دارولا باید برم بمرش دارولا که ضربه خرده و مختش این فهمی یعنی چه؟ بدرک میخوام بیارش مختش سیکن وضعیت به این که دیگه تا عادت خشد نداره خوب سیکن سهر وضعیت که به یه حس بدترش مکو بودو بشین سر جات سیکن بشین سر جات ما سر من نیخوام که زور میتونم با فایل بنویسم بشین یه میخواد نیخوام که ما اینه بیمار بکنیم ما این الان که نوزوان شیرونه ما این و اولو چه چا ما این داری بشین ما این خیلی بشین حق نوری پاتایی هونو میساره فهمسی؟ یک بار دمنه هوی نه هیچ کاری نیتری کنی فهمسی؟ هیچ کاری دست دم ولو و بشینی رو بکن وضعیت روی که هست بترش مکن این فهمی یعنی چی؟ بترش نکن بشینی رو حق نوری برای جایی حق نوری چرا بیشه قد نفهمو بی تو ها چرا بیه چیزی در کجا نیه در بس کن خواهش باتی کنم
میترم الان همه چی ولایت منه. الان سکون ولایت ایمان معتاد چی منه. الان که فکرش کنم خیلی فشار به میاد او درد سرلی که میکشیم با این خانواده خیلیه. خب من نگفتم اوزی که هیومه و با ماشیومه و دینام گفتی متونه خام نونو عاشق تو نونو چه من نگفتم گفتم گذشته خوبی نارم حالا هم بلام نکرده اوزا تو ایچه پاده که میگه شب یه روز دویی تا بسی کردی یه روز خطیومه یه روز دویی تیومه و نگفتم آقا نیبو ما حالا جغ دارم حالا بحث دارم با خانواده قبلی نیبوه تو مگه نه میخوام بیام هرچی خواه بگو یا نتیجهش اگر خوبی میخوام همون چند سال پیش ازدواج کنم رو نیاستم تا حالا 4 سال بعد طلاق خواهم ازدواج کنم فهمسی؟ نه یه چی بی الان از دیر نوابیه یا برم پیزینه بینه حاله چطور بیه یا همچه طلاق منه به تو برسی خود مرسی خود بار آخرت بگوی صحبت طلاقه که فهمسی؟ دامه بدبختی الان بار آخرت صحبت طلاقه که فهمسی؟ بار آخرته واقعا هیچ معنی نره بخوام با تو زندگی کنم این فهمی هنیشه؟ اما بخوام به نشاد توانم هر روز در کنیم خب یه قد نها بیزنده ایستیمو درادوی یا بل برامنا چطورو بی یا هم طلاق منه بده هرچه برا پیش زنده خود هیچ گوش نیبو باید یکی بیده تاران انتخاب هیچ گوش فکرشونو هم نکن الان انت باور یادی برای زندانه زندان مخوام شکایت کردم منم قضیهش چی بوده زندان پامم زندان اینه تا تکلیف این خانواده یعنی چه؟ تا تکلیفشون یه سره نکنم پام زندان اینه محمد تینه به راست بیمارستون گفتم تو غلط کردی خود غلط شدی رفتن تا بفهم گوی چه تو؟ گفتم همه تینه گفت گوی چه؟ گفتم که چطور بی گوی چطور روی؟ گفتم با چوزه پسرش تو غلط کردی که گوی نه بار آخر تیتونه گوی چیزش؟ گفتم چیزی من کشایدش شادش خوم تو گو خوردی الان همه دیده هیچ کاری خود بره تا بتر تنه بیا من هیچ جانی را پا من میدم شاهد نداره شاهد نارم مخوام یا شاهدی تو دم گو خواهی غلط هم مخوام شاهد نه تا بفهم تو هیچ کاری نیگه پا تایتونی نی ما هیچی نیدیم فهمسی؟ هیچی نیدیم گوشیم کنه ساعت زنزه پس گوشی تمنه گوشی تا موعد داشتم خب برام هم این که نه هم این محمده اینه کیگی خود رو که منه و حراستی نگوی وطنم وطنم خیلی راست گفتم همه تینه گفتم بخدا راست تو چه غلطی کردی؟ ولام بکن تو گوی یا مثلا نگوی؟ ولام کن تو گفت رای بیمارستان گوی ما زینش؟ گفتم تو گو خوردی خود گو خرد قبضا تا بفهم ما زین ملاشینی شین قوة درک خوش رازه وگید ما نبین از آن دارتون سرش دیاره چا جوتنه ها اون تو لفتی که تو زیم سرش کرو ما زین میسرش ما اصلا چینه نزیم حالا این کاری کنه هف دهن تا بفهم تو هیچی حق نداری به یکی چی بگی فهمسی؟ ما هیچی ندیم فهمی؟ تا زمانی که ما با اهاناده صاف کنم همه چی فهمسی؟ الان هم بری برای زنده ای تکو زنده ای نارو
همین چی ما تیگم هیچ زنده ای نارم زنده ای کبی ها؟ کو زنده ای؟ خود نشان آبیر کو؟ همین چشه؟ شاین خرابش کرد شاین خرابش کرد فهمسی؟ محسن خراب بیا برام بیمارش خواهش وقتی کنم اصلا بعض تستور دارو لبیش بیا اصلا صحبتش هم نکن سهر سیکن نه بیشتر بریم دست آنسید اصلا بحث پیلش نیست سیکن دوست نارم دست میرید بلند ها تعجز چند روز هر چی دلت خواست نمو گفتی هر طور دلت خواست رفتار کردی حالا ده بلو بیچه بزنی ها بیا بزن ولی برتا برم مورا اصلا نه هیلمت بره اورو نیزنمت سیکن فقط آروم بود همین که موتی گم خواهی چه تیگوی خود نخشه خیلی خواه هم خوش درسته موتی گم ای کاره بکن با پرستار اینو نوشته و مگه اینو نزدیب را بسو بیا نونو که داره چنه معنی چه پرت پلایی گو هنو تزیونی گو خانم بدرک ره خب با خوش حواسش بیا سر جاش زن بیزه به دیش بره پوی ما چه؟ ایگم دایش متوان بخشی سیچه نیفهمی زن بیزه او کتو بره ایمان بره آخه خوش بیسته هموره گو همون روز چون بید نامه بستری شروع بیچی که 2 روز نام برد ندیر و اسوان بستری شون اصلا تو سیچه مهزهی مسئله خواهی ما با هم صحبتی کردیم وقتی رم برم زندان هیوه بوه بگو بخندسی خوش به انگار تیری زیمه قلب میفهمی یعنی چه؟ میفهمی خب باید بیمه ایچه نوازی کردی ها برای خدا نشد که چی نمورد میفهمی؟ فقط خدا نشد که چی نمورد بیا تبا هم بیا سیکن ما الان خواهم آروم بوم تو نیدیش نه دوباره نبریسم میخوام دستان رید بلنده و سهر کاری کردی که دستان رید بلنده و بی میخوام این کارو بدی برای کنه خب باید تا حسابتی کنو صدام بلند نبود
بیا برم تو. حالا ای ارتدی از این به بعد خواسی به ایهونه برسن موتی گم تا زمانی که من نخواهی در واز میبوه فهمسی؟ یه دست چی بیارم برم تو برو حال ندارم برم تو میفهمی؟ برم تو حال ندارم برم تو حال ندارم برم تو بیام تو بیام تو خب میام برم تو بیام تو تا زمانی که من نگم حق نوری به ایدر بره وازیر من گم حق نوری به ایدر بره اوه حق نوری با شهین ایمان در تماس بوی فهمسی؟ با این هنواده خط دورش خط بکش فهمسی؟